سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که خوب و سلامت باشید. دوستان این هفته این پیراهن دخترانه رو براتون آماده کردم که مناسب سن 1 تا 2 سال هستش. برای بافت این پیراهن دوستان من 3 تا کلاف آلیزه بیبی بست که گرفتم. ببینید از سومی انقدر هم باقی مونده، یعنی 2 تا و نصفی کلاف احتیاج داریم. از 2 تا میل استفاده کردم. قسمت بالا رو ببینید، این لباس از قسمت یقه بافته میشه، یقه بیبی هستش. تا این قسمت ها رو با میل شماره 4 بافتم. بعد از این قسمت که اضافه کردن دونه هستش و ساده بافی و قسمت انتها هم جودونه هست رو با میل شماره 3.5 بافتم. دوستان یه نکته ای رو فقط اینجا بهتون بگم که من فراموش کردم تو ویدیو بهتون توضیح بدم. نگاه کنید، این قسمت رو که اضافه کردن دونه هستش و بعد ساده بافی شروع میشه، من بعد از هر 2 تا دونه که بافتم 1 دونه اضافه کردم که تو ویدیو براتون توضیح دادم. ولی اگر شما بخواید که مثلا نخواید که انقدر چین داشته باشه، میتونید هر 3 تا دونه که بافتید 1 دونه اضافه بکنید. اینطوری هم کلاف کمتری استفاده میشه، هم که دیگه چیندار خیلی چیندار نمیشه. ببینید من این قسمت رو با استفاده از کلاف و سوزن چینای سوزنی دادم، یعنی یه کمی همینطوری معمولی کوک زدم، یه کم کشیدم. الان قسمت پشت کار رو هم ببینید. اگر شما هم دوست داشته باشید خب میتونید طبق همینطوری که من بافتم ببافید و این کارا رو انجام بدید. دوستان قسمت پشتم یه کمی نگاه کنید، این کاری که انجام دادم باعث شده که چین دار بشه. اندازه ها رو هم در پایان ویدیو براتون گفتم. 5 تا دکمه هم احتیاج داریم دوستان. اگر از بافتش خوشتون اومد عضو کانال بشید و با لایک و کامنت و سابسکرایب کانال من رو همراهی کنید. دوستان اگر آماده هستید بافتش رو با هم شروع میکنیم. دوستان برای بافت این لباس از کلاف آلیزه بیبی بست استفاده کردم و میل شماره 4 استفاده کردم که ابتدا از یقه لباس شروع میکنیم. بافت و یقه بیبی هستش. من 93 تا دونه سر انداختم و میخوام حاشیه یقه هم مدل جودونه باشه. مدل جودونه هم دوستان به این صورت هستش که رج اول مثل کشباف 1:1، یعنی 1 دونه از زیر 1 دونه از رو بافته میشه. بعد رج بعد دونه ها برعکسه، یعنی که دونه هایی که زیر هست رو باید از رو ببافید، دونه هایی که از رو هست رو باید از زیر ببافید. از همین اولین دونه شروع میکنیم بافتمون رو. ببینید 1 دونه از زیر میبافم، 1 دونه از رو، 1 دونه از زیر، 1 دونه از رو، 1 دونه زیر، 1 دونه از رو. این رو تا انتها به این شکل میبافم. خب رج بعد ببینید دونه اول رو در بیارید، دونه دوم رو نگاه بکنید، ببینید از زیر هست، باید اینجا از رو ببافید. برعکس میشه، دونه بعدی رو هست، باید از زیر ببافید. به همین ترتیب بافته میشه. تمام دونه ها برعکس میشه. دوباره رج بعد هم به همین صورت هستش. دونه هایی که رو هست از زیر ببافید، دونه هایی که زیر هست از رو ببافید. یه چند رجی باید به همین صورت این مدل رو که برای حاشیه یقه بیبیمون هست ببافیم. دوستان من این بافت رو انجام میدم. من مدل جودونه رو اینقدر بافتم، ببینید به اندازه 2 سانتی متر که ببافید کافی هستش. بعد برای اینکه یقه بیبمون رو درست بکنیم 15 تا دونه این سمت جدا کردم، یه علامت گذار گذاشتم و 15 تا دونه هم این سمت و یک علامت گذار گذاشتم. دیگه الان باید ساده بافیامون رو شروع بکنیم و کم کردنامون رو. الان ببینید این رو من کل دونه ها رو میام از زیر میبافم تا به علامت گذار دومی برسم. دیگه این قسمت مدل رو نمیخواد ببافیم. این علامت گذار رو میذارم اینجا.
قسمت ها رو از زیر می بافم تا برسم به این قسمت دوستان. الان رسیدیم به یک دونه‌ای که مونده به این علامت گذار. اینجا کم کردنامون رو شروع میکنیم تا یقه ببه فرم خودش رو بگیره. ببینید یک دونه که مونده تموم بشه من بافتم. این یک دونه رو نبافته روی میل قرار میدم. دیگه علامت گذار هم نیازی نیست دوستان. ببینید این دوتا دونه ای هم که این سمت هست، جهت دونه هاتون اگر درست نیست درستش بکنید. بعد با این یک دونه ای که این قسمت انداخته بودید 3 تا رو با هم از زیر کور بکنید. ببینید به این صورت 3 تا رو کور بکنید. الان ببینید 2 4 6 8 10 12 13 تا دونه، یعنی 2 تا دونه از این سمت کور شده. بعد برگردید این دونه اول رو نبافته روی میل قرار بدید و یه کمی سفتش کنید به این صورت. دوباره اینا رو دیگه ساده بافی هست دیگه، از رو ببافید. این قسمت رو از رو ببافیم تا برسیم به یک دونه مونده که این دونه های مون تموم بشه به این قسمت. من این رو میبافم از رو تا برسم به این یک دونه آخر که سمت علامت گذار هست. خب رسیدم به یک دونه آخر دوستان. این یک دونه رو ببینید اینطوری وارد این میل میکنم دیگه، اینم نیازی نیست. این رو در میارم و مثل همون قسمت فقط اینجا از رو هست دونه ها. ببینید این 3 تا رو با هم یکی میکنم، بعد محکمش میکنم و بعد دوباره برمیگردم دونه اول رو به این شکل در میارم، محکمش میکنم و دونه ها رو از زیر میبافم. دونه ها رو از زیر میبافم تا برسم به، ببینید اینجا دیگه فاصله افتاده، تا به این دونه آخر برسم. خب الان رسیدیم دوباره به این دونه آخر. دونه آخر هم دوباره باید الان ما 3 تا اینجا کور بکنیم. ببینید این دونه رو میندازم اینجا، این جهتش رو تغییر میدم که بتونم راحت تر کور بکنم و بافتمون هم منظم تر در بیاد. ببینید الان این 3 تا رو با هم کور میکنم به این شکل در اومد. الان دوباره دونه ها رو میشمارم 2 4 6 8 9 10 11 تا. دوباره برمیگردم اینجا بافتم از رو هست، یعنی ببینید نخ سمت خودم هست. این رو میبافم دوباره، قسمت پشت کار هست. این رو میبافم دوباره به دونه آخر این سمت برسم. خب دوباره رسیدم به این دونه آخر. ببینید اینجا یه فاصله افتاده، قشنگ مشخص هستش. الان این 3 تا رو هم با هم کور میکنم. دیگه اینجا نیازی نیست جهت دونه ها رو تغییر بدید چون دونه ها جهتش درست هستش. این رو سفتش میکنم و برمیگردونم. ببینید قسمت اول ما 3 تایی کور کردیم دیگه، 2 مرتبه این کار رو انجام دادیم. بعد الان ببینید اینجا 2 4 6 8 9 10 11 تا دونه این سمت هست. 11 تا دونه هم ببینید 2 4 6 8 10 11 تا دونه هم این سمت است. از این به بعد باید دونه هامون رو یکی یکی کور بکنیم دوستان تا انتها که یقه ببمون تموم بشه. الان این دونه اول رو من سفتش میکنم و بعد بافتم رو از زیر ادامه میدم تا برسم به دونه آخر. این رو به این شکل میبافم. خب ببینید دوستان از این قسمت به بعد وقتی که رسیدید به دونه آخر که خواستید با این سمتی ها کور بکنید، ببینید بعد یک دونه کور بکنید، یعنی یک دونه این دونه هستش، یک دونه هم با این، یعنی دیگه مثل قبل نیستش. ما فقط برای اینکه این گوشه رو درست بکنیم 3 تا رو با هم کور کردیم 2 بار. الان ببینید من جهت این دونم رو درست میکنم، به این سمت میذارم و بعد با این دونه این سری 2 تا یکی فقط داریم، یعنی یک دونه کم میشه و بعد برمیگردیم این دونه رو سفتش میکنم و دونه های رو از رو میبافم. الان این قسمت
2 4 6 8 10 تا هستش. اینا رو از رو میبافم تا برسم به دونه آخر این قسمت. به دونه آخر که رسیدید اینا رو هم 2 تا یکی میکنید. به این صورت 2 تا یکی میکنید و برمیگردید. ببینید بافت ما داره به این شکل در میاد. کلا وقتی که یکی یکی که کور میکنیم ببینید این به این صورت در میادش. الان دوباره همین کار رو انجام میدیم، از زیر میبافیم تا به دونه آخر برسیم. دوباره اینجا 2 تا یکی میکنیم، دوباره برمیگردیم این قسمت، دوباره این قسمت رو هم از پشت 2 تا یکی میکنیم. این کار رو دوستان باید انجام بدیم تا دونه هامون اینجا تموم بشه. یعنی من الان انجام میدم، به 2 تا دونه آخر که برسه دوباره براتون توضیح میدم. من کم کردن رو انجام دادم دوستان. ببینید بافتمون به این شکل در اومده. الان 2 تا دونه این سمت مونده و 2 تا دونه هم این سمت مونده. مرحله آخر که میخواید دونه کور بکنید، بافتم رسیدم به یک دونه آخر. این یک دونه آخر رو با این 2 تا دونه‌ای که روی میل هست رو تو مرحله آخر 3 تاش رو باید با هم بگیرید و کور بکنید به این شکل. بعد محکمش بکنید. حالا توی این قسمت ببینید به این شکل در اومده. باید دونه بگیریم. 5 تا دونه از این قسمت ها باید بگیرید که از همینجا شروع میکنید. ببینید این گندمی ها رو اینجا یک دونه، از همین پر گندمی که به سمت خودتون هست دونه میگیرید. 2 تا، 3 تا، 4 تا و دونه آخر رو هم از این قسمت میگیریم. 5 تا دونه به این شکل در میاد. خب وقتی که این دونه ها رو گرفتیم، الان این قسمت باید 7 دونه هم برای حاشیه لباسمون دونه اضافه بکنیم. برای اضافه کردن نخ رو 2 بار به این صورت دور شستتون بپیچید و بعد میل رو از این سمت ببرید و این دونه رو بگیرید. اینجا میشه 1 دونه. قسمت رو هم باید سفت کنید. 1 دونه، دوباره به همین شکل 2 تا، 3 تا، 4، 5، 6 و 7. ببینید بافتمون به این شکل در اومد. الان این قسمت رو باید به همون شکلی که برای بافت جودونه هست ببافیم. کلا بافت قسمت بالاتنه لباس جودونه هستش. الان این قسمت رو به صورت جودونه میبافم، یعنی 1 دونه از زیر، رج اول هست دیگه، 1 دونه از زیر و 1 دونه از رو. برای اینکه این قسمت دونه ها باز نشه، نوک میلتون رو به هم نزدیک بکنید و از همین دونه اول شروع بکنید به بافتن. 1 دونه زیر، 1 دونه رو. محکم بکنید. دوباره زیر، رو، زیر، رو، زیر. ببینید الان 2 4 5 6 7 رو، زیر. دوباره این قسمت میشه رو، این میشه زیر، رو، زیر. خب
ببینید اصلا کل بافت رو میتونیم همین الان تو همین رج شروع بکنیم بافت جودونمون رو. یعنی الان به صورت کشباف 1 در 1 این رو میبافیم، بافت جودونه، و رج بعد باید برعکس بکنیم. خب اینجا زیر رو زیر رو زیر رو، این رو من میبافم تا به این قسمت برسم و اینجا کم کردن رو براتون توضیح بدم. خب آخرین دونه ای که من الان اینجا بافتم، ببینید اینجا زیره، اینجا رو هست. رسیدیم به این دونه آخر که باید با این دوتا دونه ای که داخل این میل هست با هم کور بکنیم. آخرین باری که بافتم از رو بود، این رو توی این قسمت میام از زیر کور میکنم دوستان، فقط توی این قسمت، برای اینکه بافتمون درست در بیاد. خب بعد باید این قسمت هم دونه اضافه بکنیم، 5 تا دونه. دوباره از همینجا شروع میکنم. ببینید این بار از این گندمی هایی که این سم، از همینجا گندمی ها رو میگیرم. 1 2 3 4 و این قسمت هم یه پر گندمی رو از این سمت میگیرم. 5. ببینید بافتمون به این شکل در میاد. الان باید 7 دونه هم این قسمت سر بندازیم. 1 2 3 4 5 6 7 و بعد این قسمت باید تقسیم بندی هامونم انجام بدیم. خب ببینید برای قسمت جلو، تکه جلو 17 تا دونه باید بشماریم و علامت گذارمون رو بزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. این 17 تا دونه برای قسمت تکه جلوی لباسمون. اینجا یه علامت گذار میزنم. اینا رو بهتره بیاریم داخل سیم که بتونم علامت گذارها رو بزنم. بعد 1 دونه برای خط رگلان در نظر میگیریم دوستان. این 1 دونه. اینجا هم یه علامت گذار. 11 تا دونه برای آستین. 2 4 6 8 10 11. یه علامت گذارم اینجا میزنم. یک دونه هم برای خط رگلان این سمت میزنم. بعد این قسمت رو هم همین کار رو باید انجام بدیم. 17 تا دونه. 2 4 6 8 10 12 14 15 16 17. 17 تا دونه اینجا. 1 دونه برای خط رگلان. خب بعد 11 تا دونه برای آستین. 2 4 6 8 9 10 11. یه علامت گذارم اینجا میزنم. یک دونه هم برای خط رگلان این سمت و 27 دونه برای قسمت پشت.
دوستان الان میخوایم که هم اضافه کردن ها رو براتون توضیح بدم، هم که اینجا ببینید مدل جادونم رو میخوایم ببافیم. مدل جادونه گفتیم که یک دونه از زیر یک دونه از رو هستش و رج بعد باید برعکس بشه، یعنی دونه هایی که زیر هست از رو بافته بشه و دونه هایی که از رو هست از زیر بافته شه. الان ما تا اینجا دوستان ببینید بافت جادونم رو اون رج بافته بودیم. الان توی این رج باید برعکس بشه دیگه. آخرین بار این دونه از زیر هستش، باید از رو بافته بشه. پس این میشه زیر رو، زیر رو، زیر رو، زیر رو، زیر رو، زیر رو، زیر. پس باید اولین دونمون رو با زیر شروع بکنیم. فقط توی این رج هستش که باید به این صورت بشمارید تا دستتون بیادش که باید اولین دونه از زیر بافته بشه یا از رو. خب اینو از زیر میبافم، دونه بعد از رو. به همین ترتیب زیر، این از رو. توی این رج باید یکم دقت بکنید. اولین رج هست زیر رو، زیر رو، زیر رو، زیر رو. ببینید اینجا میشه زیر، این دونه ببینید میشه رو. دوباره زیر، اینا برعکس میشن. ببینید الان زیره، اینجا رو میشه. یعنی به خاطر این شمردیم که بافتمون درست در بیاد. خب الان رسیدیم به این علامت گذارها. به اینجا که رسیدیم سمت چپ و راست این علامت گذار رو باید دونه اضافه بکنیم، یک رج در میون. الان ببینید این قسمت دونه اضافه میکنیم به این صورت. نخ رو دور انگشتتون بپیچید و یک دونه اضافه بکنید. این قسمت وسط رو به صورت بافت رکن ادامه میدیم، یعنی اینکه دونه خط برای خط رگلانمون رو همیشه از زیر میبافیم. حالا رسیدیم به این سمت. به این سمت که رسیدید ببینید نخ رو به این صورت بگیرید و یک دونه اضافه بکنید و بعد دوباره بافتمون رو ادامه میدیم. اینجا رو هست میشه زیر، اینجا میشه رو، اینجا میشه زیر. همینطور برعکس میشه دیگه دوستان. هر دونه ای که دیدید برعکسش رو ببافید. زیر رو، اینجا میشه زیر. الان یک دونه من این قسمت اضافه میکنم به این صورت. ببینید یک دونه اینجا اضافه میکنم، دونه خط رگلانم رو از زیر میبافم. خب یک دونه هم باید این سمت اضافه بکنیم. انگشتم رو به این صورت میگیرم و یک دونه اضافه میکنم. دوباره بقیه بافتم رو ادامه میدم. دونم رو هست میشه زیر، میشه رو، زیر رو. به همین صورت این رو میبافم. زیر رو، دونه های قسمت پشت رو میبافم. تا برسم به علامت گذارهای بعدی و اونجا هم باید دونه اضافه بکنیم. کلا دونه اضافه کردنمون یک رج در میون هستش و مدل جادونه مدلی هستش که قسمت پشت و روی لباس یکی هست. خب دونه آخر رو بافتم، رسیدم به این علامت گذار. دوباره یک دونه به همین صورت اضافه میکنم، علامت گذار رو این سمت میزنم و این رو به صورت بافت رکن میبافم. علامت گذار رو اینجا میزنم. یک دونه هم باید این سمت علامت گذار دونه اضافه بکنم. ببینید
اون قسمت به این صورت اضافه میشه، این قسمت به این صورت. دستتون انگشتتون رو به این صورت بگیرید و دونه اضافه کنید. دوباره بافتم رو ادامه میدم، زیر رو، دونه ها رو برعکس میبافم، برعکس یعنی مدلش. دونه زیر از رو بافته میشه، دونه رو از زیر. دوباره اینجا یک دونه اضافه میکنم، علامت گذار رو این سمت میبرم، به صورت بافت رکن هست. حالا این قسمت به این صورت دونه رو اضافه میکنم، دوباره بافتم رو ادامه میدم. زیر رو، زیر رو، زیر رو، زیر. ببینید دوستان، به 3 تا دونه آخر که رسیدیم، به این 3 تا دونه آخر که رسیدید، برای اینکه اینجا بافتمون به شکل یه حاشیه منظم بالا بره، نخ رو بیارید سمت خودتون، این 3 تا رو نبافید، نبافته وارد میل بکنید. بعد که رجتون رو خواستید شروع بکنید، این 3 تا رو میبافید به این صورت. این 3 تای این سمت هم باید همین کار رو براش انجام بدید از این رج به بعد. خب این 3 تا رو از زیر میبافم، ببینید به این شکل. فقط اولین دونه رو باید محکمش بکنید. این 3 تا رو میبافم. بعد دوباره رسیدم به مدلم. توی این قسمت دیگه زیاد کردن نداریم و بافتمون رو جدونه رو ادامه میدیم. ببینید الان اینجا زیر هست، از رو بافته میشه، اینجا روه از زیر، رو، زیر، رو، زیر. این رج رو تا انتها میبافیم بدون تغییر تا برسیم به 3 تا دونه آخر. الان ببینید این توی این قسمت این دونه‌ای هستش که اون سمت اضافه کرده بودیم. خب بعد برای اینکه بدونیم این رو باید زیر ببافیم یا رو، دونه قبلش رو نگاه میکنیم. دونه قبلش از رو هستش. خب این رو هم باید از رو ببافید. از رو میبافم، بعد دونه بعد میشه برعکس دیگه، میشه زیر. پس دونه قبلش رو نگاه میکنید، هرچی که بود اون رو هم به همون صورت میبافید. بعد دیگه جا به جا میشه دونه ها. رو هست میشه زیر، زیر میشه رو، رو، زیر، رو، زیر. این رو میبافم. این از زیر هست، این دونه ای هستش که اضافه کردم. خب اینجا زیره، این قسمت مشخصه دیگه، از رو بافته میشه. دونه خط رگلانمون از زیر بافته میشه. خب رسیدم الان به این دونه‌ای که اینجا اضافه کردم. ببینید دونه قبلش رو هست، این از رو بافته میشه، بعد این رو میشه زیر. این رو یعنی نشونه در نظر بگیرید که دونه‌ای که بعد از دونه‌ای که اضافه کردید هرچی بود این رو هم همون رو ببافید، چون که دونه بعد برعکس میشه. این رج رو من دوباره براتون میبافم. دونه های پشت رو میبافم. فقط توی این قسمت همین باید دقت بکنید
که اون دونه‌ای که اضافه کردید دونه قبلش رو نگاه بکنید. الان ببینید اینجا زیر این دونه‌ای که اضافه کردیم اینجا راحته، از رو بافته میشه، مشخص هستش. این دونه هم که خط رگلانمونه بافتش رکن هست. میرسیم به این دونه دوباره، ببینید این دونه جلوش از رو هست، اینم از رو ببافید، از رو میبافیم چون که دونه بعد برعکس میشه، میشه زیر رو، زیر رو، رو، زیر رو. اینا رو به این صورت میبافم. اینجا زیر بافتم، اینو از رو میبافم. خب این دونه رکن بافته میشه. اینجا دوباره ببینید اینجا زیر رو، اینجا از رو بافته میشه، اینجا از رو بافته میشه، این از زیر. اینو باید ببافید تا برسید به 3 تا دونه آخر. به 3 تا دونه آخر که رسیدید اون رو نبافته وارد میل میکنید و رج که شروع شد اون 3 تا رو میبافید، هم سمت چپ هم سمت راست. این 3 تا دونه به این صورت هستش دوستان. کل مدلمونم برای قسمت بالاتنه جودونه هست. الان خب رسیدم به 3 تا دونه آخر. نخ رو میارم سمت خودم، 3 تا رو نبافته وارد میل میکنم. بعد دوباره توی این رج باز اضافه کردن داریم دوستان. خب این 3 تا دونه‌ای که نبافته بودیم بافته میشه از زیر. 2 تا، 3 تا از زیر بافته میشه و بعد دوباره بافتمون جودونه هستش. ببینید اینجا زیره، میایم از رو میبافیم به همین صورت. اینجا زیر رو تا برسیم به زیاد کردن. رو، زیر، اینجا از رو. خب اینجا رسیدیم به علامت گذار. دوباره مثل همون رجی که براتون توضیح دادم دونمون رو اضافه میکنیم دوستان و بعد خط رگلانم از زیره. یک دونه هم اینجا اضافه میکنیم، انگشتمون رو به این صورت میگیریم و یک دونه به این شکل اضافه میکنیم. دوباره بافت جودونمون رو انجام میدیم، زیر برعکسش میکنیم، میبافیم. خب ببینید بافتمون الان به این شکل در اومده. دوباره اینجا یک دونه اضافه میکنم. دیگه دوستان نیازی به توضیح نیست، اینا تکرار هستش. یه چند رشک که ببافیم اولین جا دکمه رو باید بزنیم. من بافتم رو همینطور ادامه میدم دوستان، ادامه میدم. اینجا یه چند رج دیگه که شد من براتون جا دکمه رو توضیح میدم. همینطور یک رج در میون زیاد کردناتون رو انجام بدید. بعد حواستون به دونه ها باشه وقتی که زیاد کردید که باید از رو ببافید یا از زیر که براتون توضیح دادم. این رو من میبافم و جا دکمه رو براتون توضیح میدم. من اضافه کردنامو انجام دادم. ببینید این قسمت جلو 17 تا دونه بود دیگه. الان ببینید 2 4 6 8 10 12 14 16 19 20 تا دونه شده. وقتی که 20 تا دونه شد انقدر بافتیم، یعنی نگاه کنید 20 تا دونه که شد اولین جا دکمه رو باید اینجا درست بکنیم. خب این 3 تا دونه‌ای که رج قبل نبافته بودیم توی این رج بافته میشه. این رو صفر بکشید، 2 تا، این 3 تا رو میبافم به این صورت. یک دونه هم اینجا بافته میشه، اینجا زیر از رو بافته میشه. بعد اینجا باید 2 تا یکی بکنیم و یک ژوته بزنیم برای جا دکممون. ببینید جهت این دونتون رو تغییر بدید،
دونه بعدی که از زیر جهتش درسته. این دوتا رو با هم یکی بکنید، به این صورت محکمش بکنید، بعد یک ژوته بزنید. یک ژوته بزنید، بافتتون رو ادامه بدید. ببینید این دونه از روی از زیر بافته میشه به همین صورت. زیر رو. الان توی این رج دیگه اضافه کردن نداریم. رج بعد دوباره اضافه کردن داریم. خب این رج رو به همین صورت بافت جودونه رو میبافم. اون رج رو من بافتم دوستان. الان رسیدیم به این رجی که زیاد کردن داره. مثل همون رج‌های قبل زیاد کردنامون رو انجام میدیم تا برسیم به این قسمتی که جا دکمه زدیم. براتون توضیح بدم که این دونه‌ای که اضافه کردید رو باید چطور ببافید. خب این رج رو بافتم. ببینید منظورم از دونه‌ای که اضافه کرده بودیم این دونه‌ای هستش که ژوته زده بودیم برای جا دکمه. الان آخرین دونه‌ای که بافتم ببینید از زیر هستش، پس این باید از رو بافته بشه. این رو از رو می بافم. دونه بعد رو هست، از زیر بافته میشه. یعنی دقیقا مثل همون قسمت هایی که انجام میدادیم، هیچ فرقی نداره. به 3 تا دونه آخرم که رسیدید نبافته، نخ رو به سمت خودتون بیارید و انجام بدید. دوستان باید بافت رو الان اولین جا دکمه رو اینجا زدیم به این صورت. باید بافتمون رو همینطور یک رج درمی و زیاد کردن رو انجام بدیم، ببافیم تا برسیم به جا دکمه دوم. من این کارا رو انجام میدم و بعد بهتون میگم که چند رج بافتم و جا دکمه بعدی رو زدم. باید زیاد کردنمون رو به همین صورت انجام بدیم. دوستان الان ببینید بافت ما به این شکل در اومده. بافت جودونه بافتی هستش که پشت و روش یکی هستش، هیچ فرقی نمیکنه دوستان. الان من بافتم رو انجام میدم. دوستان الان باید دومین جا دکمه رو این قسمت باز بکنیم. ببینید اولین جا دکمه‌مون رو این قسمت زده بودیم. من سانت میگیرم. ببینید از پایین این جا دکمه تقریبا 5 سانتی متر شده. 5 سانتی متر که بافتیم باید جا دکمه بعدی رو بزنیم. جا دکمه بعدی هم دقیقا مثل همون جا دکمه قبلی هستش. این 3 تا دونه اول رو که اون رج نبافته بودیم توی این رج بافته میشه. این 3 تا رو از زیر میبافیم. 2 تا 3 تا. دونه بعدی ببینید از زیر هستش، باید اینجا از رو ببافیم. اینجا از رو میبافیم. بعد 2 تا دونه رو باید یکی بکنیم و یه ژوته بزنیم. الان من جهت این دونه رو تغییرش میدم. این 2 تا رو از زیر یکی میکنم به این صورت. یکی میکنم، یه ژوته میزنم و بعد دوباره بافتم رو ادامه میدم. بافتم رو ادامه میدم، دوباره زیاد کردنم رو انجام میدم. الان توی این رج نباید زیاد بکنیم، رج بعد هستش، یعنی ژوته زدن هامون رو انجام میدیم تا به اندازه مورد نظر برسه. بعد بهتون میگم که چند دفعه زیاد کردم و بعد آستین ها رو باید جدا بکنیم که براتون توضیح میدم. من الان دونه ها رو اضافه کردم. 22 بار دونه اینجا اضافه شده. ببینید اینجا نمای روی لباس هستش. این قسمت یقه هست. ببینید به این صورت که تا بشه به این شکل در میاد. بعد الان میخوایم که آستین ها رو جدا بکنیم و ببافیم. این قسمت رو من الان میشمارم. ببینید 2 4 6 8 10 12 13 14 15 16 17. این 17 تا دونه ای بودش که این قسمت بود. بعد ما اینقدر الان دونه اضافه کردیم. این دونه ها رو من میشمارم. ببینید 2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 20 21 22. 22 مرتبه دونه اضافه کردم و همینقدر کافی هستش. و الان باید این قسمت رو طبق مدلم ببافم برسم به این گیره. من این قسمت رو میبافم و بعد دونه های آستین رو میشماریم که چند تا شده و فقط قسمت آستین رو باید ببافیم. خب الان رسیدم به این گیره، دیگه نیازی نیست. این گیره رو در میارم. بعد این گیره این سمت رو هم در میارم.
الان این دونه وسطی که رکن بافته بودم این رو هم جز دونه های آستین در نظر میگیرم و بعد مدلم رو انجام میدم. الان من این گیره رو اینجا میزنم که بعد رج بعد برمیداریم. خب پس طبق مدلمون شما میتونید این قسمت رو ساده بافی هم ببافید و بعد لبه آستین رو جودونه بزنید، یا اینکه میخواید کلا این قسمت رو جودونه ببافید، دیگه اون بستگی به خودتون داره. من تصمیم گرفتم که همین جودونه رو ادامه بدم. میام از همینجا دوباره شروع میکنم بافتم رو، دیگه اضافه کردن نداریم. خب اینجا رو زیر میبافم، این دونه میشه رو. خب اینجا یه الان یه مشکلی پیش میاد، نگاه کنید. اینجا رو اولین دونه رو ببافید، بعد این رو زیر ببافید که بافتتون به هم نخوره. این رو ببافید، باید نگاه بکنید دیگه دوستان. خب بعد دیگه بافتم رو ادامه میدم، دونه ها رو هم من میشمارم و بعد بهتون میگم که دونه های آستین چند تا شده. خب من این قسمت آستین رو بافتم تا اینجا 56 تا. این گیره رو بر میدارم، این دونه ای هم که این قسمت هست رکن می بافتیم جز دونه های آستین در نظر می گیرم. ببینید الان اینجا رو زیر بافتم، این رو از رو می بافم. این علامت گذار رو هم بر می دارم. الان فقط دیگه قسمت آستین این 57 دونه بافته میشه. من الان این 57 دونه رو به صورت بافت همین جودونه میبافم، یه چند رجی میبافم و بعد کم کردن داریم. یک دونه باید از سمت چپ کم کنیم، یک دونه از سمت راست، که اون رو براتون توضیح میدم. قسمت آستین رو دوستان ببینید به اندازه 5 سانتی متر من این رو بافتم، تقریبا 5 سانتی متر بافتم. بعد الان باید دونه کم بکنم، یک دونه این سمت باید کور بکنیم، یک دونه سمت دیگه. دونه اول رو من در میارم. ببینید دونه دوم و سوم رو اگر از رو کور بکنم، بعد دونه بعدی که رو هست از زیر بافته میشه، بافتمون درست در میاد. به این شکل این رو میبافم، بافت جودونم رو. یک دونه هم باید از اون سمت کور بکنم. الان رسیدیم به این 3 تا دونه آخر. این 2 تا دونه رو ببینید، آخرین دونه که اینجا من بافتم از زیر بود، بافتمش. الان رسیدم به این 2 تا دونه. میتونید از همین سمت هم این رو از رو به این شکل ببینید درست در میاد، اینجا زیر این رو، و دونه آخر رو هم به این شکل ببافید. بعد باید دوباره یه چند سانتی به همین اندازه 5-6 سانتی دوباره میبافم، بعد دوباره دونه کم میکنم. کلا 6 تا باید دونه کم بشه، یعنی توی 3 مرحله. الان اولین مرحله رو انجام دادم، میبافم، دوباره دونه هامو کور میکنم، یکی سمت چپ یکی سمت راست، دوباره همین قدر میبافم، دوباره یک دونه سمت چپ یک دونه سمت راست کم میکنم. کلا 6 تا دونه کم میشه دوستان. من این مراحل رو که گفتم انجام میدم. دوستان آستین رو ببینید من بافتم، این قسمت ها دونه کم کردم، این قسمت ها دونه کم کردم، یعنی ببینید 3 تا این سمت و 3 تا هم این سمت دونه کم کردم، 6 تا دونه کم شده. و از این قسمت که بافتم رو اینجا شروع کردم، بعد از یقه براتون سانت میگیرم، ببینید 30 سانتی متر شده. بعد دیگه کورش کردم، ببینید همین 30 سانتی متر که باشه کافی هستش. و از این قسمت هم اگه سانت بزنم 20 سانتی متر بافتم. بعد این قسمت رو کور کردم که براتون توضیح میدم که چطور باید کور بکنید. من این قسمت رو کور کردم، یک کمش رو گذاشتم که براتون توضیح بدم. ببینید الان این یک دونه از زیر هستش دیگه، باید این قسمت اینا رو از زیر 2 تا یکی بکنید دوستان. بعد دونه ای که از رو هستش بهتر هستش که از رو 2 تا یکی بکنید که بهتون این به این صورت این حاشیه رو بده. الان دونه بعدی از زیر هست، از زیر کور کنید به همین صورت. این دونه از رو هست،
از رو کور کنید. من این قسمت ها رو به این صورت کور میکنم، بعد آستین رو میدوزم و براتون توضیح میدم که باید اینجا نخ اضافه بکنید و آستین بعدی رو شروع بکنید. بعد از اینکه دونه ها رو کور کردید این قسمت رو بدوزید. بعد الان این قسمت رو ما بافتیم، درسته؟ بعد رسیدیم به دونه های آستین رو کامل کردیم. الان باید قسمت پشت رو ببافیم، بعد برسیم به دونه های این آستین و این آستین رو هم دقیقا مثل همین ببافیم. الان این قسمت من یک نخ اضافه میکنم. الان این قسمتیه که دوختیم. بهتر هستش که یه 2 تا دونه از این قسمت ها بگیریم که همین فضاها بسته بشه، همین که اینجا یه کمی گشاد بشه که بچه اذیت نشه. خب ببینید از همین دونه هایی که اینجا میبینید یک دونه به این صورت بگیرید و ببافید. دیگه حالا فعلا از زیر میبافیم. بعد یک دونه هم از این قسمت بگیرید، از این سمت. بعد اگر باز مثلا اینطوری گشاد هستش میتونید جهتش رو تغییر بدید و به این شکل ببافید و بعد بافتتون رو ادامه بدید. ببینید الان اینجا زیر هست، باید از رو بافته بشه، پس من این رو از زیر میبافم. این دونه‌ای هستش که اونجا اضافه کرده بودیم قبلا. بعد دوباره بافت جودونم رو ادامه میدم، رو زیر رو زیر. به همین صورت این قسمت رو میبافم تا برسم به دونه های آستین. خب الان رسیدیم به این دونه‌ای که این قسمت بافت رکن داشت، خط برای خط رگلانمون بود که باید قاطی دونه های آستین بشه. ببینید از این قسمت دوباره باید بافته بشه تا این دونه خط رگلانمون. الان فقط باید این قسمت رو ببافیم و دقیقاً به اندازه همین آستین میبافیم و همون قسمت هایی که دونه این قسمت کم کردیم این قسمت آستین رو هم به همون شکل میبافیم. من این آستین رو میبافم، تموم که شد بعد میدوزم و بعد شروع میکنیم که قسمت جلو و پشت لباس رو به هم وصل میکنیم و اونجا باید دونه اضافه بکنیم که اونا رو براتون توضیح میدم. دوستان الان این آستین رو هم من دقیقا مثل همون یکی آستین بافتم. ببینید الان قسمتی که بافته نشده فقط این تکه جلو هستش. اگه یادتون باشه توی این قسمت ما 2 تا دونه اضافه کردیم. توی این قسمت هم آستین رو که دوختم اینجا 2 تا دونه باید اضافه بکنیم و تکه‌ای رو که نبافتیم ببافیم. الان من یک دونه از همینجا دونه میگیرم. فعلا این رو به همین صورت از زیر میبافم. یک دونه هم دوستان ببینید از همین قسمت ها که جا داشته باشه یا از همین دونه‌ای که اینجا هستش یک دونه هم از اینجا میتونید ببافید به این صورت و بعد ببینید این رو سفت میکنید. اگر اینجا یه سوراخ اینطوری افتاد از همین نخی که اینجا هستش میتونید یه کوک بزنید. الان بافتم رو ادامه میدم. ببینید اینجا زیر این دونه بعد از رو بافته بشه، پس این رو من از زیر میبافم، اینجا زیر و بعد بافت جودونم رو تا انتها ادامه میدم به این صورت. این رو تا انتها به این صورت میبافم. فقط اینجا هم حواستون باشه که این 3 تا دونه آخر رو مثل همین قسمت ها که بافتیم انجام بدید. بعد یه چند سانتی باید این رو کل دونه های قسمت پشت و 2 تا تکه جلو رو به صورت بافت جودونه باید ببافیم. من الان این قسمت رو میبافم و بعد سانت میزنم که چند سانت هست و بعد قسمت دامن لباس رو براتون توضیح میدم که اونجا باید دونه اضافه بشه و به صورت ساده بافی هست. الان دوستان من این قسمت رو بافتم. ببینید از زیر بغل یه تقریبا یه 3.5 سانت هستش. اینقدر که ببافید بعد این قسمت هم سومی جا دکمه رو من باز کردم. اینجا ببینید سومی جا دکمه هم این قسمت هستش دیگه، همینقدر کافی هستش و از اینجا به بعد یک رج رو به صورت بافت رکن من اینجا میبافم، یعنی از زیر میبافم. ببینید الان این نمای روی نمای لباس هست دیگه اینجا. این رو
از زیر میبافم که اون برجستگی ها توی این سمت باشه و زیاد کردنمون هم انجام میدیم. الان لباس به این شکل هستش. این 3 تا دونه رو از زیر من میبافم. این 3 تا دونه به همین شکل ادامه پیدا میکنه. خب بعد 2 تا دونه رو ببینید از زیر میبافم. بعد زیاد کردنم داریم. بعد از هر 2 تا دونه 1 دونه باید زیاد بکنیم. دونه زیاد کردنمون رو هم ببینید به همین شکل میتونید زیاد بکنید. این دونه رو 1 دونه ببافید. بعد هنوز در نیاوردید 1 دونه هم از اون سمتش ببافید. به این صورت دوباره 2 تا دونه من از زیر میبافم. 3مین دونه رو دوباره زیاد میکنم. ببینید 1 دونه، این الان دونه ای هستش که این قسمت به شکل رو هست. این رو به این صورت 1 دونه از زیر ببافید، 1 دونه هم از این سمتش. ببینید یعنی 1 دونه الان تبدیل به 2 تا میشه. دوباره 2 تا دونه ببافید تا انتها به همین شکل هستش. این دونه هایی هم که زیره ببینید به این صورت افتاده، شما به این صورت دونه اضافه کنید. 1 دونه از این سمتش بگیرید. دوباره 2 تا میبافم، 1 دونه زیاد میکنم. دو تا از زیر میبافم، 1 دونه زیاد میکنم. دو تا از زیر، 1 دونه زیاد میکنم تا انتها. این رج رو به این شکل میبافیم. زیاد کردن ها رو انجام دادم. از این به بعد دیگه بعد ساده بافی انجام بدید دوستان. بعد جادکمه ها رو هم 2 تا دیگه جادکمه باید بزنیم. الان اینجا 1 2 3 تا هستش. 2 تا دیگه جادکمه هم بزنیم کافی هست. من این ساده بافی ها رو انجام میدم. ببینید الان اینجا نمای روی لباس هستش. این رج رو باید از زیر ببافیم. رج بعد از رو، به همین ترتیب 1 رج از زیر 1 رج از رو میبافم. بعد سانت میزنم که چقدر ساده بافی انجام دادم بهتون میگم. قسمت ساده بافی رو من انجام دادم دوستان. ببینید 15 سانتی متر بافتم این قسمت رو. اگر از قسمت سرشونم بگیرم 30 سانتی متر شده. الان من میخوام قد لباسم 35 سانتی متر باشه که یه 5 سانتی متر دیگه ببافم کافی هستش و 5 سانتی متر آخر رو میخوام جودونه ببافم که از همینجا مدلم رو شروع میکنم. این 3 تا دونه رو که به همون صورت قبل میبافم. 3 تا دونه رو از زیر میبافم به این صورت، 2 تا 3 تا و بعد اینجا رو شروع میکنم مدلم رو انداختن که 1 دونه از زیر و 1 دونه از رو هستش. 1 دونه از زیر 1 دونه از رو تا انتها این رو میبافم و رج بعد برعکس میشه. دونه های رو از زیر میبافم، دونه های زیر رو از رو. من این 5 سانت رو میبافم و مثل همین آستین که کور کردم قسمت رو کور میکنم و دکمه ها رو میدوزم و بافت ما به پایان میرسه. دوستان قسمت پایین رو بافتم، دکمه ها رو دوختم، بافت ما به انتها رسید که الان اندازه ها رو بهتون میگم. ببینید این قسمت رو دوستان من با یک کلاف با استفاده از سوزن اینجا رو یه چین سوزنی دادم، یکم کشیدم که اگر شما این رو دوست نداشتید اون قسمتی که اینجا بعد از 2 تا دونه من دونه اضافه کردم شما میتونید 3 تا دونه ببافید بعد 1 دونه اضافه بکنید که دیگه نیازی نیست این کار رو انجام بدید و خیلی هم چیندار نمیشه. ولی اگر دوست داشتید چیندار بشه مثل من این کار رو انجام بدید. الان این قسمت دوستان ببینید 27 و نیم تقریبا 28 سانتی متر شده. بعد اون قسمت آستین از زیر بغل 21 سانتی متر شده. آستین رو اگر از اینجا اندازه بگیرم 30 سانتی متر هست. 30 سانتی متر شده و قد لباس رو
از سرشونه تا قسمت پایین 35 سانتی متر شده دوستان، که این برای بچه‌ای که 1.5 تا 2 سال هست، یعنی از 1 تا 2 سال میتونه این رو به راحتی تنش بکنه. دوستان امیدوارم که از بافت این لباس خوشتون اومده باشه، شما هم ببافید و لذت ببرید دوستان. خدا نگهدار.